دیوار صوتی چیست و چگونه شکسته می شود؟ بیش از چند سال است که مردم به واقعیت داشتن دیوار صوتی با عنوان سدی فیزیکی پی بردند. این سد گرچه واقعی بوده ولی به نوعی نامرئی است. تا پیش از سال 1947 میلادی این باور وجود داشت که چنانچه هواپیما با سرعتی بیشتر از سرعت صوت حرکت کند و یا به بیانی دیوار صوتی را بشکند نابود خواهد شد. در نهایت خلبانی با نام چاک ییگر در روز 14 اکتبر سال 1947 میلادی در یک پرواز استثنایی دیوار صوتی را شکست و سالم فرود آمد. در ادامه با ما همراه باشید و برای حمایت از ما لطفاً چینل ما را سابسکرایب نمایید. زمانی که سرعت یک جسم به سرعت صوت نزدیک می گردد، منجر به افزایش ناگهانی کشش آیرودینامیکی خواهد شد. این افزایش را دیوار صوتی می نامند. نکته مهمی که در خصوص دیوار صوتی چیست وجود دارد این است که دیوار صوتی یک دیوار واقعی یا جامد نیست. انتخاب این عنوان صرفاً به منظور داشتن درک بهتری از آن است. یک هواپیما را تصور کنید که سرعت حرکت آن کمتر از سرعت صوت است. هوا به عنوان یک سیال بدون تلاطم در محیط پیرامون هواپیما وجود دارد. به عبارتی بهتر، جریان هوا در اطراف بالهای هواپیما بدون تلاطم و یا با کمترین میزان تلاطم در حرکت است. این نکته را در نظر داشته باشید که نمیتوان به هیچ جسمی به طور ناگهانی و بدون مقدمه شتاب وارد کرد. هر اندازه میزان شتاب جسمی بزرگتر باشد، نیروی به وجود آورنده آن شتاب هم بزرگتر خواهد بود. بر همین اساس بدین خاطر که جسمی به طور آنی شتاب بگیرد، لازم است نیروی وارد آمده بر آن بی نهایت باشد. در خصوص این که دیوار صوتی چیست و چگونه ایجاد می شود، لازم است بدانید که هنگامی که هواپیما به حرکت در می آید، نیرویی با عنوان نیروی درگ مخالف با جهت حرکت هواپیما و از سمت مولکول‌های هوا بر آن وارد می‌گردد. بنابراین برای این که اندازه نیروی درگ وارد آمده بر بال هواپیما کوچک باشد، باید مولکول‌های هوا به آرامی از مسیر حرکت آن کنار بروند. مولکول‌های هوا پیش از نزدیک شدن به بال هواپیما شروع به حرکت می‌کنند. لازم به ذکر است که لایه‌های هوا پیش از نزدیک شدن به بالها از هم جدا می‌شوند. به این حالت شتاب گرفتن آهسته گفته می‌شود. هر اندازه سرعت حرکت هواپیما به سرعت صوت نزدیکتر شود، مولکول‌های هوای کمتری از مسیر حرکت بالها کنار می‌رود. گفته شد فشار موجی با سرعت صوت انتقال می‌یابد. زمانی که سرعت حرکت هواپیما برابر با سرعت صوت و یا بیشتر باشد، هوا قادر به کنار رفتن از مسیر حرکت هواپیما نخواهد بود، چرا که فشار موجی نمی‌تواند سریعتر از سرعت صوت منتقل گردد. در این شرایط دیوار صوتی ایجاد می‌گردد. سرعت همواره موضوع جذابی برای بشر بوده و همین روش‌های متعددی را جهت افزایش سرعت وسایل گوناگونی از خودرو و هواپیما امتحان کرده است. از جمله بزرگترین دستاوردهای بشر در سال 1947 شکستن دیوار صوتی بود. جالب است بدانید که بعد از آن که نخستین هواپیما در آسمان به پرواز درآمد، خلبان‌ها در پی افزایش هرچه بیشتر سرعت هواپیماها بودند، ولی هر اندازه سرعت هواپیما بیشتر میشد، حرکت هواپیما نامنظم‌تر و در نتیجه نیروی وارد بر آن بیشتر خواهد بود. پس افزایش سرعت هواپیما به سرعت بیش از حد مشخص بسیار خطرناک و با ریسک بسیار زیادی همراه بود. خلبانان بران بودند تا با فرود و شیرجه‌های خطرناک در سرعت‌های بسیار زیاد بر این مشکل غلبه کنند، ولی نتایج حاصل شده به شدت جبران ناپذیر بودند. سرانجام طراحان هواپیما در سال 1947 میلادی بخشی با عنوان تثبیت کننده افقی متحرک را به هواپیما اضافه کردند و رویای افزایش سرعت هواپیما به سرعتی برابر با سرعت صوت را به واقعیت تبدیل کردند. در 17 اکتبر همان سال چاک ییگر خلبان نیروی هوایی آمریکا موفق شد برای نخستین بار با هواپیمای X1 دیوار صوتی را بشکند
پس از آن به کمک طراحی‌های پیشرفته‌تر سرعت هواپیماهای فراسوت حتی به بیش از 3 برابر سرعت صوت رسید. حال که با تعریف دیوار صوتی بیشتر آشنا شدید، جالب است بدانید سرعتی که در آن دیوار صوتی شکسته می شود بسته به عوامل متعددی همچون آب و هوا و ارتفاع سطح زمین است. در شرایط کلی مقدار این سرعت به طور تقریبی 1239 کیلومتر بر ساعت است. موقعی که هواپیما با سرعت بیشتر از سرعت صوت حرکت کند، موج ضربه‌ای همراه با صدای مهیبی ایجاد می کند که به آن ترکش هوایی یا انفجار صوتی می گویند. سوالی که امکان دارد پیش آید این است که اندازه و فاصله انفجار صوتی بسته به چه عواملی است. از جمله فاکتورهای مؤثر بر شدت انفجار صوتی میتوان به وزن، اندازه و شکل هواپیما اشاره داشت. علاوه بر این سرعت هواپیما، ارتفاع و مسیر پرواز آن هم بر شکل مخروط ماخ تاثیرگذار هستند. در مورد دیوار صوتی چیست باید این نکته را بدانید که یک هواپیمای سنگین و بزرگ نسبت به یک هواپیمای کوچک و سبک هوای بیشتری را جابجا می‌کند. از این رو انفجار هواپیمای بزرگتر هم بسیار قوی‌تر و بلندتر خواهد بود. به عبارتی بهتر، هر اندازه میزان هوای جابجا شده بیشتر باشد، انفجار صوتی هم بزرگتر و قوی‌تر خواهد بود. جالب است بدانید که هر اندازه هواپیما در ارتفاع بلندتری قرار داشته باشد، مساحت مخروط ماخ بیشتر است، چرا که موج ضربه‌ای جهت رسیدن به سطح زمین بایستی مسافت بیشتری را سپری کند. تشکر از اینکه تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. تا دانستنی‌های بعدی که باز هم در خدمت شما قرار می‌گیریم، خدا نگهدار.